شعری از باران رضاپور. شاپرک نیلبک آرزوهایش شکسته بود و آوازی غریبانه داشت. قصه هایش را در گوش نسیم می گفت و برای بارانی که به شهر نرسیده بود دعا می کرد. ای دل آهنی ها، به فکر پرستوهای خسته بال نیستید؟ آشیانه عشقتان را سال هاست که ترک کرده اید و برای گنجشک ها دانه نمی ریزید. امید روزهای سالها و ماههای خورشید برآورده نشده. پاییز از راه رسیده و برگها به ملاقات زمین رسیدند و چه شبیه شده داستان این برگها به من که برای دستهایت به پایت افتادم. شاپرک نیلبکش را عاشقانه تر از همیشه کوک می کند. باران به شالیزارها بر می گردد و عشق دوباره آغاز می شود و عشق دوباره آغاز می شود. شعری از باران رضاپور.